آخر فصل تیر ماه اوج ریزش برگ درختان می باشد. از برگ های زرد شده درختان کارخانه دولتی کمونالی کبودیزارکنی و گلپروری شهر خوجند کمپوست یا خودپاروی طبیعی تیار می کند. کمپوست برای حاصلخیز شدن گل و درختان مساعدت می کند. ارگشای گدایبوی و سرگرنام کارخانه دولتی کمونالی کبودیزارکنی و گلپروری شهر خوجند می باشد. 33 سال می شود که همچون اگرنام فعالیت می برد. طرز تیار کردن کمپوست برای ارگشای گدایبوی و تجربه نو نیست. هر سال در بین چقوری برگ‌هایی که ماه نوامبر و بعد قراب زدن میریزد همش اینجا جمع میکنیم. وقتی که جمع میکنیم باش با یک وای خوک میپوشیم، بعد خوک یک بار آب میتیم وای کمپوست تیار میشود زمین با سال آینده و اوجا تیار برای گلوی خانگی، گلوی برای قطیچه یک سال موسمی گلوی هم برای همون تیار میشود. طرز آماده کردن کمپوست خیلی عادی است. برگ‌های خزان گردیده را به چقوری انداخته روی آن را با خاک میپوشند و از بالای آن آب میریزند. در نتیجه برگ‌های خزان گردیده پوسیده از خود ماده‌های ارگانیکی جدا می‌کند. سپس آن همچون پاروی حاصلخیز برای گل، درخت و عموما زمین کشت گردیده استفاده می‌شود. نه همه برگ درختان برای کمپوست کنی موافقند. برگ‌هایی که هست کمتر فسفرش بسیار و برای کمپوست نمیشود. درختایی که یاسین هست کوچه شهر با برگ‌های کلان و ها نمیشود. اصلا درختای میوگین برای کمپوست نقص تیار میشد. تیز تیار میشد و ها. چون برگ‌هایی که این درختای یاسین برگش غوستر برای همین. برگ‌های زردگردیده طبیعت دوباره برای سبزیش خودی طبیعت استفاده می شود. در کارخانه دولتی کمونالی کبودیزارکنی و گلپروری شهر خوجند پاروهای حاصل شده را برای پرورش گلها استفاده می کنند. سالهای 89 90 تا سال 95 ما بسیار میکردیم. حاضر 2 سال باز اکنون با همین کار خودمون برای که چیگم طرف قیمت خریدن قیین برای همین ما تیار میکنیم برای خودمون. بعضی آدمان برگی خزان گردیده نزد حولیه‌شان را می‌سوزانند یا به قوطی‌های پرتاب می‌پرتایند. کارخانه واحد دولتی کمونالی خدمترسانی نقلیات سانیتری شهر خوجند باشد. این پرتاب‌ها را با ماشین‌های پرتابکشانی به جای‌های مخصوص می‌کشانند. بابت پیشگیری یا تازه کردن پرتوها در موسم خزانریزی غیر از نقلیات‌هایی که در رژه کاری فعالیت می‌برند، علاوه‌اً دیگر نقلیات‌هایی را سفربر می‌نماید که همه روزه 2 یا 3 عدد نقلیات‌های مخصوص تنها برداشتن خزان‌ها مشغول می‌باشند. در حدود شهر خوجند زیاده از 175 عدد نقطه‌های پرتاب موجود است که در آن زیاده از 900 عدد قوطی‌های پرتاب گذاشته شده است. کارمندان همه روزه در 3 بست کار می‌کنند. درباره رژه کاری شیراز رسولوف سردار شعبه بنقشه‌گیری کارخانه واحد دولتی کمونالی خدمترسانی نقلیات سانیتری شهر خوجند اطلاع داد. در توازن مؤسسه برای اجرای خدمترسانی کمونالی زیاده از 25 عدد نقلیات‌های مخصوص موجود بوده. همه روزه در 3 بست فعالیت می‌برند که در بست یکم ساعت 5 سحری تا 12 روزانه، بست دوم از 8 سحری تا 16 بیگانه و بست سوم باشد از 4 بیگانه تا 12 شب فعالیت می‌برند. از سوزانیدن برگ‌های خشک شده تنها میتوان محیط زیست را زهرآلود ساخت. و این خاطر پیشگیری این حالت میتواند از اصول ساده کمپوست کنی در نزد زمین حولی استفاده گردد. به خاطر پیشگیری این حالت هر نفر میتواند از اصول ساده کمپوست کنی در نزد زمین حولیش استفاده برد و محیط زیست را تازه و آزاده نگاه دارد.
گزارش سومن حمیدی و نسیم رحیمов برای برنامه اطلاعاتی خبر.